خب چطورین بچه‌ها؟ امروز قراره آموزش استفاده نامحدود از کرسر رو دوره آموزش بدم با یک ابزار جدید که قراره در آخر ویدیو لینکش رو بهتون نمایش بدم و لینکش هم در پایینم میذارم، شما میتونید راحت ازش استفاده بکنین و دانلودش بکنین. حالا بریم الان کرسر رو باز بکنیم. من برای تست همین الان یه چت هم شروع میکنم بهش بدم. همین الان می‌بینیم که دقیقاً برای کاربرهای رایگان فقط میتونید به چت جی پی تی 4.1 ازش استفاده بکنین که رایگان باشه، یا اینکه از حالت اتو استفاده بکنین که به صورت خودکار هی عوض میکنه و خب اون کیفیت قبلی رو هم طبق آموزشی که از قبل دیدیم هم نداره. حالا ما چیکار باید بکنیم؟ اول از همه ما میریم رو ستینگ کلیک میکنیم. وقتی این صفحه باز بشه، صفحه که باز شد، اگه کرسرتون آپدیت شده باشه این شکلیه و میایین پایینتر و لاگ اوت رو میزنید که از برنامه و همینطور از اکانت قبلی بیاد بیرون. خب الان اینجا میبینید که لاگ اوت شده. این تمام میذاریم باز بمونه و ما کرسر رو میبندیم. خب من از قبل یک برنامه رو دانلود کردم، میخوام اون برنامه رو اجراش بکنم. این برنامه اول هستش ریست تول، درست مثل تمام اسم برنامه ریست تول دیگه همین اسمو داره. وقتی اینو دانلودش میکنم از حالت زیپ درش میارم. وقتی تو حالت کمپرس به صورت فایل زیپ شما دانلودش میکنی و وقتی من از حالت زیپ درش میارم توی فولدر اینجا هستش، من وارد میشم و یک کلیک راست میکنم و ترمینال رو داخل این فولدر اجرا میکنم. اما اگه این آپشن براتون نبود، شما یه دقیقه این خود آدرس این فولدر رو کپیش میکنید، چه توی CMD چه توی حالا پاورشل، اینو اجراش میتونید بکنین و این دستوراتی که لازم هستش داخل اینجا قرار میگیره. مثلا من CMD رو دوره اینجا وارد میکنم و برای اینکه بخوام به اون آدرس وارد بشه، من کلمه عبارت CD رو میزنم، اسپیس رو میزنم و یک دونه کلیک راست میزنم که اون آدرسی که من گذاشتم اینجا پیست بشه. اینتر رو میزنم، الان وارد همین فولدر شده. خب وقتی وارد این فولدر شد، شما باید از قبل برنامه نود.js رو نصب کرده باشید. نود.js یه جور لایبرری هستش بیشتر واسه کار برنامه نویسی تحت وب، ولی اگه از قبل از کرسر اینا استفاده کرده باشین تو حوزه وب اپ و اینا، حتما از قبل نصبش کردین. شما وارد node.js.org میشید، وارد این وبسایت که شدید فقط دانلود رو میزنید و برنامهش دانلود میشه و اینستال رو میکنید. به صورت دیفالت هیچ تغییری هم لازم نیست بهش بدین. خب بعد از اینکه نصبش کردین، عبارتی که ما باید توش تایپ بکنیم اول از همین npm install. اینجا ببینید من پکیج رو از قبل دانلود کردم، اما وقتی که دانلودش میکنیم به صورت اتوماتیک ممکنه اینو به اون نشون نده. بذارید من از اول یک بار دیگه من از کامپرس این برنامه رو پاکش میکنم، یک بار دیگه از حالت زیپ خارجش میکنم که میخوام این دستورات رو حتما ببینین، چون برای خیلی ممکنه این اتفاقات بیفته. یاری من کلیک راست میکنم، اکسترکت رو میزنم و دور اکسترکت رو میزنم که روی فولدر نمایش داده بشه. من میام اینجا روی حالت کامند پرامپت میارمش بالا و npm install رو میزنم. خب منتظر میشم که اینجا اون دستوراتی که میخوام اجرا بکنم همونطوری که انتظار میرفت الان داره شروع میکنه به نصب بشن. خب این برنامه فیلمورای منم اینجا یه دل آت میشه. من خودم یه دقیقه بیارم بالاتر، میمایزش میکنم و میذارم که فعلا این npm اینجا نصب بشه کامل. الان اینجا ببینید تمام پکیج‌ها داره یکی یکی دانلود میشه و این چیزی بود که من انتظارش میکشم اتفاق بیفته. هر موقع اینجا سه تا حالت حالا سکیوریتی والنربیلیتی داشت، شما میتونید یا ترسنش رو یا میتونید همینطوری که هستش اجراش بکنید، یا اینکه این حالت رو بزنید یک کلیک راست روش بکنید، اینجا بزنید و دقیقه اینجا رو بزنید که اینجا نصب بشه. خب ولی خب الان من اینجا لازم نیست این کار رو بکنم، میخوام سریعتر فقط بریم سراغ کار. می‌نویسم اینجا npm و الان رو حالت لوکال هاست پورت 3000 اینجا داره اجرا میشه. حالا شما میتونین همینجا کنترل نگه دارید، روش کلیک بکنید، یا اینکه روش یه ذره هاور بکنید اینجوری اگه بیاد، بعد میای اینجا روی اینجا کلیک میکنید. البته اینجا برای من اینور نمایش شده نمیشه.
شما میتونید کنترل رو بزنید روش کلیک بکنید و بعد از این کنترل زدی و کلیک کردی همچین صفحه براتون باز میشه. اما من نمیخوام توی همچین فضایی این اتفاق بیفته. من میام اینجا. اول از همه شما باید فایرفاکس رو حتما نصب داشته باشید. اصلا نه مرورگر کروم نه اج، هیچ کدوم دیگه اینا و حتی بریو هیچ کدومش به هیچ دردی نمیخوره. فقط فایرفاکس رو حتما بچه نصب داشته باشید که از مال شرکت موزیلا دیگه حتما اسمش رو حتما شنیدی. چون تنها مرورگری که حالت پرایوت عالی داره و دیتا جمع نمیکنه واقعا الان فایرفاکسه. حتما بهتون پیشنهاد میکنم حتما این از قبل داشته باشینش و وقتی روی هر فایرفاکس باشه به حالت نیو پرایوت ویندوز رو بزنید یه دونه ویندوز جدید توی این بخش برامون وارد میشه و بدون هیچ دیتایی. این رو بخش لوکال هاست و لوکال هاست 2 الان اجرا شد. اوکی. احتمالا من آدرس رو اشتباه زده بودم. خب بچه حتما وی پی ان هم داشته باشید. وی پی ان اینجا خیلی مهمه، هم به خاطر اینکه وقتی آی پی مون عوض بشه این سیستم میتونه بهتر عمل بکنه با اینکه لوکال هستش، اما خب بالاخره باید نمایش بده که آقا این لوکیشن اصلا یه جای جدیده، این سیستم یه جای جدیده و کلا قراره یک ماشین آیدی ریست بکنه. یعنی اینکه آقا مثلا بگه که آقا این سیستم کلا برای اولین باره که وارد اینترنت شده و از قبل این سیستم اصلا روشن نبوده یا اصلا تا حالا ساخته نشده، همچین اتفاقی قراره بیفته. خب وقتی که وارد همچین صفحه‌ای شدید ما یادتون باشه که حتما لاگ اوت بکنید از کرسر، از اتنتیکیتون بیاین بیرون، لاگین نکرده باشین، ساین اوت کرده باشین بیاد بیرون و خود برنامه هم بسته شده باشه. و وقتی تمام این کارا رو کردید وارد لوکال هاست 3000 میشید و ریست ماشین آیدی رو میزنید. بعد از اون بایپاس توکن لیمیت، دیسیبل آتو آپدیتر و همینطور کانورژن یو پلاس کاستوم یو آی. و این تا اینجا کار اصلیمون اینجا تموم میکنه. حالا ما کاری که الان باید انجام بدیم اینه که یه ساین این بکنیم در کرسر. خب ما یه دقیقه وارد این بخش میشم، وارد کرسر میشم و بعد از اون باید الان وارد یک سیستم ایمیل تمپرری بشن، از این ایمیل های موقت که ما میتونیم به دست بیاریم. خب بچه‌ها من برای اینکه ایمیل تمپرری به دست بیارم از سایت tempmail.org استفاده کردم و الانم ساین اپمو کردم. خب وقتی وارد وبسایت خود کرسر که شدم، شما یک بار زدم جلوتر که خواستم تستش بکنم. وقتی وارد وبسایت کرسر که شدم اینجا فقط بالا دکمه ساین این داشت، اصلا ساین اپ نداشت. وقتی روش کلیک میکنی وارد این صفحه میشی روی ساین اپ کلیک میکنی، همینجوری که اینجا میبینی اینجا فقط ساین این داره. ولی روش که بزنید به صورت اتوماتیک وارد همچین صفحه میشه. خب ولی خب من برای خود ایمیل من کانتینیو رو اینجا میزنم و از خود پسوردم که اینجا استفاده میکنم. و اینجا منتظر میشه که الان یه کد برای ساین هم بیاد و الان کدم اینجا میزنم، وارد میشم و الان ساین این میکرد. الان احتمالاً دیگه به وی پی ان هم نیاز نداشته باشیم. من فقط اینجا قطعش میکنم که من اینجا اجرا بشه. من اصلا کلا به وی پی ان هم نیاز داره. قبلا وی پی ان نیاز نداشت، اما فکر میکنم به خاطر اینکه چون ایرانی‌ها زیاد دارن ازش استفاده میکنن جلوشو گرفته. الان من حالا یک بار دیگه بله الان لاگین الان شده. اوکی. یه ذره اینترنت به خاطر استفاده وی پی ان شده یا بالا پایین شده یا وی پی انات دارن سعی میکنن امنیت خودشون نگه دارن، نشون نمیداد که ساین این کرده. خب من یه دقیقه رو کرسر کلیک میکنم، دوره اجراش میکنم و وقتی الان اجرا که شد میام روی ساین این کلیک میکنم. میام اینجا یه پیام بعد اینجا بهم بده. البته چون مشکلی که الان ازش روی کروم الان باز کرده، من الان با کروم نمیخوام این کارو بکنم. اما چجوری میتونم روی خود فایرفاکس بیارمش بالا بدون که از حالت دیفالت هم درش بیارم؟ روی ساین این اینجا کلیک راست میکنم، اینجا زده کپی ساین این لینک، من روی این کلیک میکنم میام روی مرورگر پرایوتم، اینجا لینک رو پیست میکنم توی تب جدید و منتظر میشم که الان اینجا لاگین. خب پیامش الان من روی یس لاگین کلیک میکنم
و الان باید لاگین کرده باشم که بله. و الان اینجا ببینید به صورت پرو اینجا گفته آپگرید بکنید، اما اینور زده پرو بای سزومی کلاود، در از همون سیستم کرکی که انجام شده توسط یه آدمی به اسم در از یه اسم لایس گذاشته، یه جورایی یه اسم شعاری برای خودش گذاشته توی خود گیت هاب و لینکش رو براتون الان میذارم. و بچه الان بعد از اینکه حالا با این ابزار کارمون تموم شد و الان دیدین که کرسر الان حالت پروژه گرفت، داریم الان میتونید شروع کنید دوره باهاش همون چطور ادامه بدین، کار بکنید. همینم انگار بازم کرسر فهمیده همچین افرادی الان هستن خب دارن کار میکنه و آپدیت داره زود به زود میده و احتمال خیلی زیاد سریع این آپدیتش واسه الان من گفتم نامحدوده، اما احتمال خیلی زیاد دوره ممکنه همینم بپره. همین زیاد روش بازم حساب نکنید، ولی باز ابزارهای دیگه‌ای هم هستن که بتونه جایگزین خیلی بهتری باشه. حتما بچه‌ها دوره حتما از تریا استفاده بکنید و بازم برای اینکه میخواین هزینه کمتری بدین، تریا بتونم توی ویدیو قبلی هم گفتم برای ماه اول $3 فقط، یعنی الان به قیمت امروز حدود 250 260 هزار تومان فقط سن. بعد یکی از ایرانی بازیان اینه که یه اکانت جدید درست بکنید، دوباره در اکانت جدید دوباره $3 جدید بدین. و از همون نظر از کلاود سونت 4 هم تازه استفاده میکنه و تازه توی یکی از پست اینستاگرام هم گفتم جمینای دوباره شماره 1 برنامه‌نویسی شد. الان کلاود سونت 4 دیگه الان شماره 1 بازم نیستش. باز با این حال جمینای الان هزینه‌اش تازه کمتره. اینا حتما در نظر بگیرید، پس راحت تر میتونید با این ابزار کار بکنید. پس برگردید سمتش دوباره جمینای خیلی بهتر داره میتونه الان کار بکنه. و برای اینکه الان ابزار رو بهتون بگم که از چه سایتی شما میتونین رو بگیرینش، من الان سایت رو بهتون اینجا نشون میدم. من رو MD رو اینجا یه دقیقه بزن روی حالت نوتپد برام باز بشه یه دقیقه. خب در سایت GitHub Cursor Reset Tool این سایتی هستش که ما بهش نیاز داریم. خب لینکش هم همونطوری که من گفتم در بخش توضیحاتم میذارم. جوری که شما دانلود بکنید دیگه از بخش ریلیس اینجا چیزی بهمون نمیده. همونطور که ببینید اینجا خودش داره توضیحات میده. این از شکل قدیم خود کرسر داره استفاده میکنه در اصل، اما شما میتونید روی کد کلیک بکنید و دانلود زیپ رو بزنید. همون فایل هستش که من بهتون نشون دادم. اکسترکتش میکنید، وارد فولدر میشه و همون لحظه شما میتونید اجراش بکنید با استفاده از ابزارهای نود جی اس. طبق ویدیو شروع بکنید، نامحدود میتونید ازش استفاده بکنید در حال حاضر تا وقتی که حالا دوره کرسر یا آپدیت جدید دیگه بده. این تا اینجا بچه‌ها. در ویدیو بعدی هم میبینمتون، ازش استفاده بکنید. هر جا مشکلی داشت توی پیام ها و نظرها بهم بگین، تا جایی که بشه من حتما کمکتونم میکنم. و تا اینجا امیدوارم این ویدیو به درتون خورده باشه. تو ویدیو بعدی میبینمتون، مراقب خودتون باشین.